طوره که شواهد معلوم میشه این حمله انتحاری با استفاده از یک موتربم صورت گرفته. در این حمله انتحاری تا بال در این انفجار موتر که صورت گرفته که داخلش انتحار کننده بوده یا نبوده تحقیقات جریان داره تا ما برسیم که موتر توقف داشته و یا کدام شخصی در داخل موتر هم بوده که خود انفجار داده. نوتن از هموطنان ما ملکی در این حمله جام شهادت نوشیدن و تا بال 20 نفر زخمی گفته شده که همه به شفاخانه انتقال شده. در بین زخمی ها وکیل محترم کابل محترم خان وردک هم هست. وضعیت صحیحشان خوب هستند که با ما گزارش شده. ما انفجارهای که با موتربم باشه در این اواخر امروز صورت گرفته. تا
تابال کسی مسئولیت از این حمله را نگرفته. تحقیقات در اون مورد جریان داره که ما از موادی که در این حمله استفاده شده و شیوه و تکویکی که استفاده شده این را مقایسه میکنیم با حملات قبلی و اطلاعات دیگر هم جمع‌آوری میکنیم تا بدانیم این حمله را کی کرده. طبعا توسط دشمنای مردم افغانستان صورت گرفته. ما در یک جنگ تمام عیار با طالبا قرار داریم، در حالی که مردم افغانستان فرصت صلح را دادن، اما طالبا به جنگای خود اجامه داده در سر تا سر کشور. یک موتربم در هلمند، در ناوه همین لحظات قبل صورت گرفته. نیروهای امنیتی و دفاعی کشور در سر تا سر افغانستان جوابای دندان شکن به دشمنای مردم افغانستان و در طالبا دادن. اینا نتانستن به اهدافی که در ولایت هلمند تعیین کرده بودند که مبنی بر تسخیر شهر هلمند بود برسن، اهدافی که برای ولسوالی های جوار شهر قندهار تعیین کرده بودند به اونا هم نرسیدن. الحمدلله نیروهای امنیتی و دفاعی کشور جواب دندان شکن دادن. طالبان با متقبل شدن تلفات بسیار زیاد، مشخصا بیشتر از 500 نفر تنها در چهار ولسوالی قندهار به شکست فاحش روبرو شدن و یگانه رایی که اونا با دشمنای مردم افغانستان میخواین حضور خود یک بار دیگر نشان بدن چنین حملات است. نیروهای امنیتی و دفاعی کشور اطلاعات متعدد مبنی بر پلانهای دشمن در شهرها دارند که انشاءالله تدابیر لازم در این راستا اتخاذ میشه. امو رقم که در جبهات جنگ دشمنای مردم افغانستان امسال هم به شکست مواجه شدند، انشاءالله در حملات تروریستی شام علیه مردم بیگناه، مردم ملکی، همشهریان، علیه مسکونی ملکی که در اینجا میبینین، علیه دوکاندارا، دیره هم انشاءالله جلوگیری میکنیم. وزیر صاحب کوتاه اگر میگیم در نواه چقدر تلفات است؟ تا بال معلومات ابتدایش پایان است، 3-4 نفر گفتن، اما چون همی دقیقه صورت گرفته تفصیلش شما میافند. وزیر صاحب کوتاه می انفجار یک بار دگام یک بوی بز دوستان آختر کم روشون سوال شد که نویت چی بوده و چند نفر تلفات؟ 9 نفر از هموطنان ملکی ما در این انفجار جام شهادت نوشیدن. تا بال 20 نفر زخمی گزارش شده که همه زخمی ها به وقت و زمانش به شفاخانه ها انتقال شدن. یک نفر از وکلای معظم مردم افغانستان، وکیل صاحب کابل خان وردک، هم در بین زخمی هاست که وضعیتش خوب گزارش شده. نویتی که طبعا موتربم بوده یا در داخلش نفر بوده یا نبوده ایره تحقیقات جریان داره. نویت موادی که استفاده شده تیم تحقیقاتی عملا جمع‌آوری داره و ما قرار است که این مواد که استفاده شده، شیوه که نصب شده و تکتیکی که از این به کار برده شده با سایر عملات انفجاری که قبلا در شهر کابل صورت گرفته مقایسه کنیم و بتانیم که معلومات مبنی بر کی حمله را انجام داده استفاده کنیم. ولی طبعا دشمنای مردم افغانستان معلوم است، کسایی که در همیشه در شهر کابل حملات انفجاری را از طالبا میکردن معلوم است. ما دشمن خود را میشناسیم و انشالله همی رقم که در جبهات اینا به شکست مواجه شدن و نتانستن که اهدافی که برای سقوط ولسوالی ها و شهرها داشتن به او برسن، انشالله در این حملات هم مهار میشه، مطمئن باشه. این حمله خود طالبا گفته میشه یکم کابل؟ خود طبعا چون حمله امیال صورت گرفته نمیتونیم دقیق تا کسی مسئولیت نگیره یا تحقیقات ما پیش نره. اطلاعات متعدد در این اواخر مواصلت میورزه که شورای پشاور جلسات مختلف داشتن مبنی بر تشدید حملات انفجاری و انتحاریشان در شهرها، اما قبل از وقت است که در این مورد قضاوت کنیم. جناب دیست، بیشتر کشته و زخمی های این رویداد از محافظین خانواده وردک است یا مردم محل؟ مرسی به عوضه ایجا است. از شهدا، از محافظین وکیل صاحب هستن؟ از شهدا نداره، نخیر نیست، زخمی دارم. تشکر، سلامت باشین، بخیر باشین.
خب